سلام. خب بچه‌ها بالاخره آرزومو خریدم و اون آرزو چیزی نیست جز گوشی سامسونگ گلکسی A73 5G. به به و میخوایم این گوشی زیبا و برهوت مرمری رو با هم دیگه اینجا آنباکس کنیم. تموم شد. خیلی تاثیرگذار. خب بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. فقط لایک سابسکرایب رو بکن و با یه پشکن جادویی بریم. امیدوارم خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیوی بعد فعلا خداحافظ.